با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه ایسوس UX 303U رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار من دستگاه رو برمیگردونم و شروع میکنم به باز کردن پیچ‌های قاب کف. برای باز کردن پیچ‌های قاب کف این مدل دستگاه باید پیچ‌گوشی ستاره‌ای T5 استفاده کنید که من شروع میکنم به باز کردن این پیچ‌های قاب کف. رم این مدل دستگاه رم DDR3 PC3L هستش که در پایان این ویدیو نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچ‌های قاب کف دو تا پیچم زیر این درپوشا هست که من ابتدا این درپوشا رو باز میکنم. موقع باز کردن درپوشان به اونا دقت کنید، فشار بیش از حد نه، چون باعث خرابی خود درپوش یا قاب دستگاهمون میشه. خب بعد باز کردن درپوشا پیچا رو باز میکنم و شروع میکنم به باز کردن قاب کف با استفاده از ابزار به این صورت. در هنگام باز کردن قاب فشار بیش از حد نه، چون باعث خرابی قاب دستگاهمون میشه. خب بعد باز کردن قاب دی، رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم من سوکت باتری رو مادربرد خارج میکنم به این صورت و با فشار دست زبون‌ها رو آزاد میکنم و رم رو از دستگاه خارج میکنم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدم و اونو به سمت پایین فشار میدم. من الان میتونم رم جدیدم رو جایگزین کنم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید و این کالا رو خریداری کنید.